الهی راز دل با تو چه گویم که تو خود راز دلی، دانه و لانه و بال و پر و پرواز دلی. خدایا خودت کمکم کن اون چیزی که تو میخوای بر لبان من جاری بشه. تو کمک کن که یک پیام خوب در جریان باشه. عرض سلام و ادب و احترام خدمت همه شما دوستان و همراهان. اینجا کانال راز، من فراز هستم. خوشحال از اینکه شهامت پیدا کردم این میکروفون رو روشن کنم و چند دقیقه‌ای رو بخوام با افتخار همسفرت باشم. تنبلی کردم 2 روز نبودم، نتونستم، ذهن شلوغ بود، کار زیاد بود و راستش رو بخوای یکم همش توی فاز بیزینس بودم این 2-3 روزی. اون تمرکزی که باید میذاشتم نمیتونستم که مثلا ذهنم رو بخوام از مادیات خالی بکنم. به هر حال شاید اون چیزی که شما اینجا از من میشناسین با اون چیزی که توی حقیقت زندگی من باشه یکم تفاوت داشته باشه. نمیخوام بگم خیلی برعکس این هستم، ولی یکم رفته بودم تو 2 تا چارتای مالی و نمیتونستم بیام اینجا با تو صحبت از چیزی بکنم که خودم اون لحظه نسبت بهش عمل کرد نداشتم. نیازمند این بود که یه تسویه‌ای صورت بگیره، یه تسکیه‌ای صورت بگیره و بخوام الان با یه حالی خوب، پر انرژی و تقریبا قلب و کلامم یکی باشه بخوام اینجا کنارت باشم. دچار ترس شده بودم، ولی خب هر از گاهی هم بد نیست. این که یک وقفه میفته و خیلی فکر میکنم صرفا چون برای من اینجا ضبط کردن یک ویدیو و به اشتراک گذاری نیستش. اینم همین اول بگم، شاید این ابتدا مقدمه صحبت من کم طولانی باشه. سکشن میذارم، اگر حوصله‌شو نداری خارج از حوصلته سکشن میذارم و میتونی بلا فاصله وارد خود غزل و تعبیر و تفسیرش بشی. اینو دارم، این مقدمه برای اون دوستایی که یکم دلیتر با هم دیگه در ارتباط هستیم. اینو داشتم میگفتم که زیادم بد نیست این که یک وقفه‌ای میفته و میام نگاه میکنم به یک سری از مسائل، میگردم تو ذهن خودم که اگر میخوای مقدمه‌ای رو ویدیوت بذاری حرف تکراری نباشه، اصلا چیزی باشه که یکم بکر باشه، چیزی باشه که کلیشه نباشه، چیزی باشه که اول اینکه اصلا نسبت بهش فن بیان و قدرت بیان داشته باشی. فراز صرفا اینکه یه چیزی رو یه جا شنیدی پس ذهن خودت قلاب شده نخوای بگی. گشتم به یک کلمه برخورد کردم، اینکه دیدم نقطه مقابل امید چیه. اون چیزی که یک دفعه باعث میشه که مثلا یک انسان توی چند ثانیه یه دفعه اوج بگیره و بخواد یک سری کارهایی رو با شور حسینی بخواد انجام بده، هیجانی انجام بده، ولی مثلا باقی روز یه دفعه میبینی دوچار یک رخوت میشه، یک کسلی میشه. چی باعث میشه؟ خودم باش برخورد داشتم، دیدم نقطه مقابل امید ترسه و این کلمه 3 حرفی چه قدرتی داره، چه کارهایی از دستش برمیاد. بعد با خودم فکر کردم مثلا ترس و مثلا آیا همون اضطراب و استرسیه که میاد؟ خب بعد دیدم آره همراه ترس میتونه اضطراب هم باشه، ولی معنیش اون میشه. یکم فکر کردم بهش، به چند تا نکته برخوردم. تو هم بهش فکر کن. دیدم یکی از اون بزرگترین ترس ها که همراه من بوده و شایدم صادقانه بخوام بگم هست، ترس از شکسته. خیلی از پلن ها رو توی زندگیم اجرا نمی کنم، علیرغم اینکه نسبت بهش آگاه هستم و میبینم که ترس از شکست خوردن در من هست. اینکه موفق نشم و میگم انجامش ندم، دردش کمتر از اینه که برم و انجامش بدم و شکست بخورم. و چقدر جالب، به موازات همین ترس از شکست، من ترس از موفقیت هم دارم. نه اینکه بخوام بگم آدم موفقی الان نیستم، از نظر خودم با استانداردهای خودم موفقم، ولی برای یک سری از کارهای بزرگتر
خیلی از مواقع در خیلی از دوران سنی که بودم ترس از موفقیت داشتم، اینکه من برای موفقیت آماده نباشم، اینکه اگر اون موفقیت حاصل بشه با خودش چه تبعاتی داره، با خودش چه اقداماتی باید صورت بگیره و آیا ممکنه که آرامش منو به هم بزنه. پس خیلی بهش نپردازم، خیلی تو کادر تصویرم نیارم، سیبل مقابل خودم قرارش ندم، به عنوان هدف بهش نگاه نکنم، ترس از این که مبادا بهش برسم و براش آماده نباشم. خیلی از ترس‌های دیگه هست، ترس از دست دادن، ترس از قضاوت شدن، ترس از دست دادن هویتی که ممکنه اون چیزی که ما خودمون رو میشناسیم و یکی از با ارزش ترین دارایی‌های هر انسان اون هویتیه که خودش توی ذهن خودش ساخته. بعضی موقع میترسیم که این هویت برملا بشه، بعضی موقع ترس اینو داریم که اون نقطه تاریک وجودمون که همیشه خودمون خواستیم مخفیش کنیم در معرض نمایش دیگران قرار بگیره. همیشه در طول زندگی ما اومدیم در رابطه با شخصیت خودمون، در رابطه با اهداف خودمون اومدیم یک سری داستانهایی رو خلق کردیم، اینکه کی هستیم، چی هستیم، نقاط ضعفمون چیه، نقاط قوتمون چیه. میخوام اینو بهت بگم رفیق، تو خلق داستان برای خودت خیلی محتاط باش، خیلی با دقت باش. خلق این داستان ها کار خیلی آسونیه، اما فراموش کردنش ببین به شدت کار دشواریه. چقدر خوبه که نسبت به خودت شناخت داشته باشی. اگر داری برچسبی رو به خودت میزنی نسبت بهش شناخت داشته باشی، چون ممکن اصلا چنین چیزی نباشه ولی تو خودتو با اون اتیکت به خودت معرفی کردی و چقدر سخته این که بیای این برچسب رو از روی خودت برداری. و اینا ترسایی بود که من شناساییش کردم، شناختمش و میدونم اگر بهش فکر کنم باز هم هست موارد دیگه. ولی خب با خودم فکر کردم که حالا دونستنش چه کمکی به من میکنه. اصلا گیری من این ترسا رو شناختم، اصلا روی همشون اسمم گذاشتم، راجع به همشون هم آگاه شدم. آیا دونستنش کمکی میکنه؟ دیدم نه، خیلی اهمیت نداره. این که اصلا ما از کجا اومدیم خیلی مهم نیست، این که به کجا میخوایم بریم مهمه. افکار ما خیلی مهم نیست، رفتار ماست که خیلی مهمه. دیدم نسبت بهش من باید یه کار مسئولانه انجام بدم. اولا این که باید بپذیرم چنین ترسی در من هست، اقرارش کنم، کاری که الان دارم با تو انجام میدم، و این که بیانش کنم و بخوام تمایل در خودم ایجاد کنم که کمرنگش کنم. آیا یک شب این اتفاق میفته؟ نه. آیا با یک جمله امیدوار کننده و انگیزشی ترس‌های من از بین میره؟ خیر. چی کار میتونم بکنم؟ تکرار و تمرین آگاهانه. تکرار و تمرین آگاهانه چیه؟ آقا فراز داری خیلی کلیشه‌ای صحبت میکنی. درست داری میگی، شاید خسته کننده باشه. یه مثال ساده میزنم. چند روز پیش اول هفته بود، باید توی سیستم کاری خودم یه کار جدید انجام میدادم. به واسطش باید با یکی از این طرفای قرار دادم یک خواسته خیلی پیش پا افتاده رو انجام میدادم، به این عنوان که مثلا باید یک سری از اقلام موجودی رو در اختیار من قرار میداد که من اونو بفرستم برای یک مشتری دیگه که بخواد مثلا به عنوان نمونه ببینه. یه چیز خیلی متعارف و عرفی، خود منم این کارو میکنم. ببین تا قبل از این که بخوام زنگ بزنم به اون شخص که آقا مثلا این مقدار موجودی رو به من بده، بدون اینکه من میخوام نسبت بهش فعلا چیزی پرداخت بکنم، ما اون مقدار شاید در قبال اون تراکنش های مالی که بین من و اون شخص بود 1/10 نه، اصلا به چشم نمی اومد، ولی یه چیزی تو ذهن من میگفتش که نه، این الان جواب خواسته تو رو نمیده، این الان تو رو میپیچونه و اصلا این چه کاریه که تو مثلا میخوای ببین 3 ساعت ذهن من درگیر بود. ولی باور کن خب
یک مکالمه 20 ثانیه‌ای داشتیم تا اومدم تیتر خواستم و بگم، طرف گفت باشه حل، خودت میای میبری یا اینکه بفرستم یا اینکه پیک میاد. و دیدم مثلا چرا اینقدر ذهن من، ببخشید معذرت میخوام، زر میزد 3 ساعت. این چه ترس هایی بود که من داشتم تجربه میکردم تو کله خودم. و دیدم تو اون 3 ساعت یه جوری من فلج شده بودم، فلج فیزیکی نه، فلج فکری، و اومده بود تأثیر گذاشته بود روی دیگر عوامل کار من. آیا حالا میخوام بدونم من آدم ضعیفی هستم؟ نه. پس الان ممکنه با خودت فکر کنی که بابا یه همچین چیز کوچیکی که اگه میتونه ذهن تو رو درگیر کنه، پس تو اصلا کار نکن، تو بیزینس نکن، بشین سر جات. ولی این چیزی نیستش که من نسبت بهش عمل کرد داشته باشم. این ترس ممکنه مثلا هر 2 ماه یا 3 ماه بیاد سراغم. ولی حالا همون اول گفتم تکرار تمرین آگاهانه. وقتی که تو اون 20 ثانیه مکالمه ما تموم شد، فوری یک برچسب از روی ذهن خودم کندم که آقا فراز اینقدر بدبین نباش، و اونو پاکش کردم و گفتم این یک شاهدی بود برای افکار منفیت. دفعه بعد اینجوری فکر نکنی، یا اینو به عنوان یک دیفالتی، به عنوان یک نمونه توی اون فولدر ذهنت قرار بده که اگه ذهن منفی خواست بیاد سراغت، این مثال رو داشته باشی که 3 ساعت سر یه موضوعی پیش پا افتاده، ذهنت فلج شده بود، ولی چقدر مسخره بود و چقدر ترس الکی بود. حالا بهتر شد، دیدم چه تجربه خوبی کسب شد، ازش استفاده کردم برای 2 تا 3 تا کار دیگه و جواب گرفتم. این شد تکرار و تمرین آگاهانه. خیلی حرف زدم، ببخشید. خود موضوع ترس، اینا مسائلی که شاید تو قالب یک پیام نتونیم اینجا بگنجونیمش. تو فکر این هستم شاید یک سری از این قبیل مسائل رو در قالب ویدیوهای جداگونه تو همین چنل منتشر کنم. نمیدونم مثلا این کار بکنم یا نکنم. نظر شما خیلی واسم مهمه. لطفاً کمکم کنید تو این قضیه که این کار رو بخوام انجام بدم یا نه. به هر جهت ببخشید خیلی صحبت کردم، خدا رو شکر حداقل اقرارش کردم، راحت شدم. چند ثانیه میخوام سکوت کنم تا تو رفیق جانم این فرصت رو داشته باشی که توی ذهن خودت مرور کنی، تصور کنی، تجسم کنی، تصور کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگر نیت کردی و آماده ای، میریم سراغ غزل امروز از لسان غیب حافظ شیرازی. خوشا دلی که مدام از پی نظر نرود، به هر درش که بخوانند بی خبر نرود. طمع در آن لب شیرین نکردنم اولا، ولی چگونه مگس از پی شکر نرود. سواد دیده غم دیده ام به اشک مشوی، که نقش خال توام هرگز از نظر نرود. ز من چو باد صبا بوی خود دریغ مدار، چرا که بی سر زلف توام به سر نرود. دلا مباش چنین هرزه گرد و هر جایی، که هیچ کار ز پیشت بدین هنر نرود. مکن به چشم حقارت نگاه در من مست، که آبروی شریعت بدین قدر نرود. من گدا هوس سرو قامتی دارم، که دست در کمرش جز به سیم و زر نرود. تو که از مکارم اخلاق عالم دگری، وفای عهد من از خاطرت به در نرود. سیاه نامه تر از خود کسی نمی بینم، چگونه چون قلمم دود دل به سر نرود. به تاج هدهدم از ره مبر، که باز سفید چو باشه در پی هر صید مختصر نرود. بیار باده و اول به دست حافظ ده، به شرط آن که ز مجلس سخن به در نرود.
بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل نفسگیر از حافظ، ببینیم برای کی بود و چی برای امروز من و تو داره. در ابتدا اینو بگیم که این غزل 224 مال زمان دوره حکومت شاه شجاع است و اینجوری که از رنگ و لعابش برمیاد، بویی که به مشام من میخوره، مال زمانی که رابطه حسنه و مراوده و رفت آمد بین حافظ و شاه شجاع بوده سروده شده. حافظ ببین درد کشیده است. خب این دردی که میخوام بگم نه اینکه درد جسمی باشه، درد بد اخلاقی، خلق تنگ نه، اخلاق بد، نیکو سرش نبودن، ولی به زبون خودش به ذم اقرار خودش داریم اینو میگیم. این که میگه چقدر بده که شخص نظرباز باشه و هر جایی و دل و ذهنش هی بخواد سمت این و اون باشه. با شناختی که از خودش داشته و توی شعر داره بیان میکنه، میاد میگه که برای من بهتر اینه که من در طمع لب یار نباشم، به فکر هوای نفس نباشم. ولی خودش هم میگه چنین چیزی که ممکن نیست. میگه این تو سرشت منه، مثل مگس هستم و لب یارم شیرینه. چجوری میشه این دوتا رو از هم جدا انداخت؟ چنین مثالی زده. خوشا دلی که مدام از پی نظر نرود، به هر درش که بخوانند بی خبر نرود. خیلی جالب و شیرین داره میگه خوش به حال اون دلی که گفتم پیوسته دنبال این خواهش های دیده خودش راه نیفته. جالبه نه؟ حالا ببین این همیشه صحبت از هوای نفس میشه، اون مسائل شهوانی شو یه دقیقه بذار کنار. خب مثلا رژیم غذایی داری، خب اینو بیا یه دقیقه جایگزین اون کن، اون نقصه اینم نقصه. خب چه میدونم 1000 تا چیزو تو میتونی جای این تو این بیت قرار بدی. خب وقتی که بیتو بگیری، خوشا دلی که مدام از پی نظر نرود، به هر درش که بخوانند بی خبر نرود. دیدی مثلا توی یک تایم رژیم غذایی میگیری، چشت به این غذا میفته، به اون میفته، تو همون اینستاگرام میری میچرخی غذاها رو میبینی، آب دهنت رو میفته. پیش اومده واسه و میگه چقدر خوبه که یکم سنجیده تر عمل کنی و شتاب زده هر خواهشی که از هوای نفست میای بهش لبیک نگی، نپذیری و آروم و قرار بگیری. طمع در آن لب شیرین نکردنم اولا، ولی چگونه مگس از پی شکر نرود. میگه چقدر خوبه که هوس بوسه از لب شیرین یارو نداشته باشم، اما این چجوری امکان پذیره که مگس به سمت شیرینی گرایش نداشته باشه. تو بیت 5 که میگه دلا مباش چنین هرزه گرد و هر جایی، که هیچ کار ز پیشت بدین هنر نرود. میگه اینجوری ولگرد و سباکسر نباش. به خودش داره میگه که با این کاری که داری میکنی فکر نکن کار هنرمندانه‌ای داری انجام میدی. به هر حال خب شاید یک سری موفقیت هم حاصل بشه دیگه، از این شاخه به اون شاخه پریدن و تو در قالب شکارچی به دنبال صید که میری، حالا اون هر چی میخواد باشه حالت خوب میشه دیگه. خب و اینو در قالب یک مسکن برای خودت میپنداری، مثل باده‌ای که ازش صحبت میکنه که خودش ناراضیه ولی میگه اینو من به عنوان مسکن، اینم براش همونه، نقصه، اون نقصه اینم نقصه
از انجام دادن این نقص میگه لذت نبر، این هنر نیست، کاری از پیش نمیره. تو بیت 7 جالبه، میدونید جالبه دیگه، میگه من گدای هوس سرو قامتی دارم که دست در کمرش جز به سیم و زر نرود. اینو راستش اولش فکر کردم که صحبت از چی داره میکنه که دست در کمرش. یه سرچی کردم، میگه من بینوا گدای داشتن یک یار بلند بالا و سرو قامتی هستم که از داشتنش حالم خوب بشه، ولی من خودم میدونم که داشتن چنین چیزی فقط با بخشش زر و سیم و طلا امکان پذیره و میشه اونو در آغوش گرفت. اون دست در کمرش جز به سیم و زر نرود، میگه اگر اینا رو داشته باشی میتونی دستتو دور کمرش حلقه کنی. توی بیت 9 که میگه سیاه نامه تر از خود کسی نمیبینم، چگونه چون قدمم دود دل به سر نرود. میگه کسی از خودم گناهکارتر نمیبینم، سیاهتر نمیبینم که کارنامه‌اش انقدر سیاه باشه، سراغ ندارم. و تو بیت 11 و بیت آخره که میگه بیار باده و اول به دست حافظ ده، به شرط آن که ز مجلس سخن به در نرود. میگه همه این حرفا رو زدم، همه این داستانها رو گفتم، اشکال نداره، ای ساقی اون شرابو بیار، به اولین جامی هم که میخوای به کسی بدی به من بده، به شرط اینکه این خبر این مجلس جایی بیرون درز نکنه. داشتم فکر میکردم این بیت آخر چقدر مناسبت داشت مثلا با همین امروز من، این که مثلا من یه دفعه میام یه سری از مسائل رو نسبت به خودم با شما در میون بذارم، تویی که مثلا من هیچ وقت ندیدمت، نمیشناسمت و بیانش میکنم میرم. شاید اینا رو مثلا راحت نباشم با یک دوست، با یک کسی که منو میشناسه از نزدیک بخوام بگم، انگار خیالم راحته که مثلا همینجا دفن میشه. یه حس جالبی الان داشتم، بیار بادو اول به دست حافظ ده، به شرط آن که ز مجلس سخن به در نرود. گمنامی یعنی من حرفامو اینجا با تو در میون میذارم و تو اون پیامو بگیر و صحبت منو همینجا باقی بذار. عجب. بیا بریم با هم سراغ پیامش، ببینیم چی برای امروز من و تو داره، چی دستگیر اون میشه. قلابی داره گوشه ذهنمون که یه روزی یه جایی به واسطش بتونیم یک تصمیم بهتر بگیریم. چیزی که من دستگیرم شد با اون چند بیت اول، این که دنبال هوای نفس داشت صحبت میکرد، اینو میخوام بهت بگم که توی زندگیت خیلی از این شاخه به اون شاخه میپری و تصمیمات خودت رو عوض میکنی. یه جورایی میگن طرف حزب باده، صبح یه چیزی میخواد، ظهر یه چیز دیگه میخواد، بعد از ظهر یه کار دیگه میخواد بکنه، فردا صبحش هم اصلا یادش میره. سراغ دارم. حالا من میگم یکی، ولی تو بدون من کیو دارم میگم، شاید دارم خودمو میگم. از فاصله بین تصمیم تا عمل میشد رفت مسافرت. یعنی یک تصمیم واسه انجام این کاری میگرفتم، طول میکشید انجام دادنش. میگه از این شاخه به اون شاخه خیلی نپر، بهتر اینه که این دفعه منطقی و عاقلانه و با سنجیدن تواناییات، چیزهایی که در خودت سراغ داری، چیزی که میدونی درسته، با شناختی که از خودت با مشورت کردن با دیگران نسبت به خودت آگاه شدی تصمیم بگیری. ازت میخواد که قدم در راه هوا و هوس نذاری. میگه زندگی خیلی کوتاهه، وقت
نیست که تو بخوای از این شاخه به اون شاخه بپری. چقدر خوبه که برای کاری که در پیش داری آینده نگر باشی و از لجاجت و لجبازی دست برداری. و حتما داره بهت توصیه میکنه که قبل از شروع کار همه جوانبشو در نظر بگیر. درسته که خیلی از افکار توی ذهن ما هستش، خیلی از مسائل توی ذهن ما هستش، خیلی کارا رو انجام میدیم بدون هدف، صرفا اینکه یه کاری کرده باشیم تا بخوایم به دیگران بگیم ما هم داریم یه کاری انجام میدیم. پیام داره میگه هر آرزو و هدفی نمیتونه مفید واقع بشه و خیلی از مواقع اصلا رسیدن به اون هوای دل، اون چیزی که ما میخوایم در توانمون نیستش که هیچی اصلا به صلاحمون هم نیست. 1000 تا مثال خود تو داری بزنی، اصلا لازم نیست که من بخوام ورود کنم. چیزهایی رو بوده که با لجاجت خواستیم به دست بیاریم اصلا به صلاح نبوده. و پیام پر واضح داره میگه چقدر واجبه که با دقت و با مشورت دیگران راهی تازه رو امتحان کنیم. راجع به اصل مشورت قبلا صحبت کردیم. لازمه دوباره داخل پرانتز بگم مشورت کردن با دیگران اینجوری نیستش که ما بخوایم بریم درد و دل کنیم که تسکین پیدا کنیم. مشورت کردن یک سوال ساده است بدون در نظر گرفتن اون چیزی که خودمون دوست داریم. مثلا من دوست دارم مدل ماشینم رو عوض کنم، نمیام برم به فلانی بگم فلانی میدونی فلان ماشین چقدر خوبه داشتنش، چقدر امنیتش بالاست، چقدر خوب میشه مثلا این با آدم داشته باشتش، اگر اینجوری باشه اونجوری میشه. بابا باید برم راستشو بگم. چجوری اینجوری بگم فلانی من انقدر پول دارم، خب بعد دوست دارم این ماشین داشته باشم، نظر تو چیه؟ اگه من مثل حالت اول برم واسه یکی صحبت کنم طرف میگه چقدر خوب، آره عالیه بخرش. ولی مثل حالت دوم برم بگم، طرفی که دارم باش مشورت میکنم اگه عاقل باشه ازم میپرسه که آقا گیر و گور دیگه تو زندگیت نداری؟ بدهی نداری؟ چه میدونم جایی مثلا برای فلان موضوع نباید مثلا پس انداز داشته باشی؟ و اون درسته. مشورت کردن اینجوریه که بدون اینکه اون چیزی رو که دلم میخواد خودمون کنترل کنم، اصل ماجرا رو صادقانه بریزم روی دایره و بخوام نسبت بهش آگاه بشم. پیام داره بهت میگه که تو لیاقت رسیدن به بهترین ها رو داری. چقدر خوشحالم که اینو من دارم بهت میگم. اینکه علیرغم تمام صحبت‌هایی که الان تو این پیام شد، بهترین ها برات میتونه اتفاق بیفته. چیزهایی میتونه برات رقم بخوره که در درک الان تو نیست. ممکن الان با خودت بگی ای بابا از من که دیگه گذشت، ای بابا صحبت از چی داری میکنی، ای بابا دیگه کی میخواد رقم بخوره. جهان هستی بر پایه نظمه. موقع اتفاق میفته که خیرت باشه، موقع اتفاق میفته که خداگونه باشه و اون اتفاق قشنگه، نه اون چیزی که ما با لجاجت و با پافشاری بخوایم به دستش بیاریم. انجام اون کارهایی که با پافشاری و هوای نفس هستش قدرت میخواد، زور زدن میخواد. اون کاری که خداگونه باشه خودش اتفاق میفته. و چیز دیگه ای که در انتهای پیام دستگیرم شد رازداری. میگه رازدار باش توی زندگیت. هر چیزی رو پیش هر کسی و هر جا بازگو نکن. بیار باده و اول به دست حافظ ده، به شرط آن که ز مجلس سخن به در نرود. حواست باشه هر صحبتی جا و مکانی داره. و اگر بخوام یک جمع‌بندی کرده باشم پیام امروزو، این که میگه توی زندگی دائما از این شاخه به اون شاخه میپری بدون این که
منطقی پشتش باشه و پیوسته همش تصمیمات خودت رو عوض میکنی. به همین علته که کارت پیش نمیره. اینو بدون که از خودت ناامید نباش، برای آینده خودت یک تصمیم جدی و منطقی بگیر، با امید خدا اون عملی میشه و حتما موفق میشی. این بود پیام امروز. مرسی که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردی. امیدوارم الان که میخوام ازت خداحافظی کنم این پیام حافظ فارغ از نیتی که داشتی تلنگری بهت زده باشه برای یک زندگی بهتر. ساده ترین و البته با ارزش ترین کاری که میتونی بکنی به من انرژی بدی اینه که ویدیو رو لایک کنی. اگه چنل رو سابسکرایب نکردی همین الان وقتشه که سابسکرایب کنی و کامنت بذاری و با معرفی کانال به دوستا و آشناهات کمک میکنی که بزرگتر بشیم. اگر انتقادی، پیشنهادی داشتی یا در مورد تفسیر غزل نکته‌ای ذهنتو مشغول کرده بود، به آیدی تلگرام که روی صفحه و توی توضیحات همین ویدیو هست میتونی به من پیام بدی و با من در ارتباط باشی. اینو بگم و برم. وقتی که از ته دل بخندی، این از ته دل خندیدن تو تمام موقع هستا، همون موقعی که ذهنت درگیره، همون موقعی که یک فکر سمج داره هی یه چیزی در گوشت میگه، همون لحظه نابترین لحظه است. اگه اون لحظه بتونی از ته دلت بخندی، وقتی هر چیزی رو به خودت نگیری، وقتی که سپاسگزار اون چه که هست باشی، وقتی که برای شاد بودنت نیاز به بهانه نداشته باشی، اون وقتیه که داری زندگی میکنی. بازی زندگی بازی بومرنگ هاست. اندیشه ها، کردار و سخنان ما دیر یا زود با یه دقت شگفت‌آوری به سمت خودمون برمیگرده. زمانی که آدم بتونه بدون هیچ دلهره‌ای آرزو کنه، هر آرزویی برآورده میشه. پوینده باشی و پایدار.